درود دوستان نازنینم. امروز میخوایم با هم جدیدترین کیف قلاب بافی رو آموزش ببینیم. این کیف رو شما میتونید با مکرمه پلیستر 2 سوزنه و مکرمه کتان و همینطور نخ رافیا ببافین. من خودم با نخ رافیا این کیف رو بافتم و طرح خیلی ساده و راحتی داره. کافیه که آموزش رو نگاه کنید، نکات اضافه کردن رو بنویسید و به راحتی بتونید این کیف رو ببافید. نحوه دوخت آستر رو به ساده ترین روش بهتون آموزش دادم که میتونید برای این کیف آستر هم بدوزید. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشین و از بافتن این کیف لذت ببرید. برای بافت این کیف زیبا احتیاجه که ما 2 تا پنل برای قسمت پشت و جلوی کیفمون ببافیم و یک کناره ببافیم که به قسمت پشت جلو وصل میشه و کیفمون رو تکمیل میکنه. نحوه اضافه کردن خیلی مهمه، پس یا همزمان با من ببافین یا یک بار فیلم رو نگاه کنین، نکاتش رو بنویسید که توی هر رج ما باید چند تا پایه اضافه کنیم و شروع به بافت کنیم. برای شروع کار ما 21 زنجیره میزنیم. خب 1 2 3 4 تا زنجیره رو رها میکنیم، میایم روی زنجیره پنجم، یعنی اینجا یه دونه بافت پایه کوتاه میزنیم، یک زنجیره میزنیم، یک خونه رها میکنیم، میایم روی خونه بعدی یه پایه کوتاه، دوباره یک زنجیره، یک پایه رها میشه، میایم روی پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافیم. این رج رو ما به این صورت کامل میکنیم. یک زنجیره میزنیم، به جاش یک پایه رها میکنیم، میایم روی پایه بعدی یه دونه بافت پایه کوتاه میزنیم. تا قسمت انتها که ما بافتیم باید از این خونهایی که به این صورت روی بافت ایجاد شده 9 تا پایه داشته باشیم. خب بعد از اینکه آخری رو بافتین 3 زنجیره بزنید، 1 2 3. کار رو بچرخونید، یه پشت قلاب بدین، کار رو بچرخونید و از داخل اولین فضایی که اینجا دارین 3 بار نخ بکشید، بیارین روی قلاب. نکنید داخل این فضا 3 بار نخ میکشیم. 1 2 3. حالا همه نخهای روی قلاب یکی میشه. 1 2 3 4 5 6 7. همه رو با هم یکی میکنیم. یک زنجیره میزنیم که این گل بسته بشه، یک زنجیره دیگه میزنیم. حالا میایم داخل فضای بعدی، دقت کنید داخل این فضا، اینجا روی این پایه کوتاه نه، داخل این فضا یه دونه بافت پایه بلند میزنیم به این صورت. دوباره یک زنجیره، میایم داخل این فضا. ببینید ما رج قبل یک زنجیره رها میکردیم از قسمت پایین، به جاش یک زنجیره میزدیم، روی پایه بعدی پایه کوتاه میزدیم. این پایه کوتاه رو نباید بافت بزنید، باید بیاین داخل این فضایی که به این صورت ایجاد شده بافت بزنید. دوباره این بافت رو ما تکرار میکنیم، یعنی 3 بار نخ میکشیم روی قلاب. 1 2 3. حالا همه نخ‌ها یک دفعه با هم یکی میشن. یک زنجیره میزنیم که این گل بسته بشه، یک زنجیره هم حد فاصله بین پایه هامون هست. حالا میایم داخل فضای بعدی یه دونه پایه بلند میبافیم. دوباره یک زنجیره، از داخل این سوراخ 3 بار نخ میکشیم روی قلاب. 1 2 3. همه نخ‌ها به صورت همزمان یکی میشن. یک زنجیره که این بافت بسته بشه، یک زنجیره هم حد فاصله پایه هامون هست. میام روی فضای بعدی یه دونه پایه بلند. پایه بلند رو که زدیم یک زنجیره میزنیم، میام روی فضای بعدی 3 بار نخ میکشیم. 2 3. حالا همه نخ‌ها به صورت همزمان یکی میشن. یک زنجیره که این گل بسته بشه، یک زنجیره هم حد فاصله پایه هامون هست. میایم روی فضای بعدی اینجا یه دونه پایه بلند میبافیم. ببینید بافت ما به این صورت هست. 3 تا زنجیره زدیم، اومدیم داخل این فضا یک بافت ذرتی زدیم، بعد یک زنجیره زدیم که این گل بسته بشه، یک زنجیره هم زدیم، اومدیم پایه بلند بعدی رو شروع کردیم.
پای بلند رو که بافتیم یک زنجیره، دوباره تکرار این گل. وقتی گل رو میبافین باید 2 تا زنجیره بزنید. یه زنجیره به خاطر اینکه این گل بسته بشه، یک زنجیره هم حد فاصله اینا هست. ما تا انتهای رج به این صورت میبافیم، آخرین پایه میمونه. دقت کنید از این پایه بلند انتهای کار شروع به شمردن میکنیم. 1 2 3 4. 4 تا پایه بلند ما داریم. 1 2 3 4. 4 تا هم پایه ذرتی داریم. این 3 زنجیره شروع کار رو هم ما اگر در نظر بگیریم به عنوان یک پایه بلند، میشه 5 تا پایه بلند، 4 تا بافت ذرتی. خب آخرین پایه میمونه. ما آخرین پایه رو 14 تا پایه کنار هم میزنیم. این آخرین پایه بلند ما هست. این رو که بافتین دیگه لازم نیست زنجیره بزنید. مستقیم میایین داخل پایه بعدی، یعنی این فضایی که از اینجا دارین 14 تا پایه بلند کنار هم میبافین. هیچ زنجیره‌ای هم لازم نیست که روی 14 تا پایه بلند زده بشه. خب ببینید 14 تا پایه بلند رو که زدین، دوباره تکرار این قسمت از بافت رو از این طرف ما میبافیم. ما قبل از اینکه 14 تا رو شروع کنیم یه دونه پایه بلند داشتیم. خب یعنی این پایه بلند. حالا از این طرف میایم روش یه دونه پایه بلند میبافیم. اینجا پایه بلند رو که بافتین، یک زنجیره میاین این پایه ذرتی رو از این طرف میبینید، از زیرش دوباره پایه ذرتی رو از این طرف ما میخوایم ببافیم. 3 بار نخ میکشیم روی قلاب. 1 2 3. همه نخهای روی قلاب به شکل همزمان یکی میشن. یک زنجیره برای اینکه این گل بسته بشه، یک زنجیره هم حد فاصل هست. دوباره میام روی این پایه بلند، میبینید از این طرف مشخصه دیگه این پایه بلندمه، از اینجا شروع به بافت پایه بلند میکنم، یعنی قرینه این طرف رو برای این طرف میبافیم. یک زنجیره میرسیم به این بافت ذرتی که 3 بار نخ میکشیم روی قلاب. 1 2 و 3. همه نخها یکی میشن. یک زنجیره برای اینکه این گل بسته بشه، یک زنجیره اضافه تر. پایه بلند رو هم دوباره به صورت بافت پایه بلند ما میبافیم تا انتهای رج. ببینید من آخرین پایه ذرتی رو که بافتم، از شروع کار ما 3 تا زنجیره داشتیم که گفتیم یک پایه بلند اون رو در نظر میگیریم و از این طرف هم باید این رو یه دونه پایه بلند ببافیم. خب یک زنجیره رو من زدم، حالا میام از این قسمت 3 زنجیره شروع کار از زیرش اینجا یه دونه بافت پایه بلند میبافم و این رج تکمیل میشه. به این صورت میشه. خب برای رج بعد 2 تا زنجیره بزنید. 1 2. کار رو بچرخونید، بیاین داخل اولین فضایی که از اینجا دارین یه دونه بافت پایه کوتاه بزنید. یک زنجیره این پایه ذرتی رو رها میکنیم، میایم داخل این فضا یه دونه بافت پایه کوتاه. دوباره یک زنجیره میایم میرسیم این پایه بلند رو که داریم، قسمت ما یه فضایی داریم، داخل این فضا یه دونه بافت پایه کوتاه. دوباره یک زنجیره داخل این فضا یه دونه پایه کوتاه. یک زنجیره اینجا پایه کوتاه. این پایه ها رو میبافیم ما به این صورت تا برسیم به این 14 تا پایه که از این قسمت داشتیم. خب ببینید من اینجا رو بافتم، یک زنجیره دیگه میزنم. ما قبل از اینکه این 14 تا پایه رو شروع کنیم یه پایه بلند داشتیم دیگه، پایه بلند رو می‌خواستیم شروع کنیم دیگه، هیچ زنجیره نزدیم، بعد 14 تا رو بافتیم. خب حالا یک زنجیره میزنیم، میایم ما بین این پایه بلند و اولین پایه بلندی که مربوط به این بافت 14 تایی هست، اینجا رو هم یه دونه بافت پایه کوتاه میزنیم. این پایه ها رو می‌بینید به این صورت، یعنی پایه کوتاهی که ما بین این فضاها زدیم، اینا باید به 9 تا پایه توی هر رج برسه. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 تا. خب بعد از اینکه اینجا رو بافتین میرسیم به این 14 تا پایه.
خب این اولین پایه هست، این دومی، این سومی. ما اینجا دیگه هیچ زنجیره ما بین اینا نمیزنیم. خب حد فاصل رو دیگه زنجیره نمیزنیم، فقط میایم ما بین این پایه بلند هامون رو نگاه کنید. وقتی میگیم ما بین یعنی وسط، از این وسط یه دونه بافت پایه کوتاه در میاریم و میبافیم. این یک، ببینید ما بین پایه بلند ها، 2 3. چون داریم ما بینشون رو بافت میزنیم، ما باید 13 تا پایه کوتاه داشته باشیم. پایه ها رو بشمارید ببینید چند تا هست. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و 13 تا. خب به این قسمت از بافت که رسیدین، یعنی 13 تا رو که بافتین، خب الان نگاه کنید این پای بلند آخر ما هست، یعنی 14میه. حالا برای این قسمت نگاه کنید، ما زمانی که می‌خواستیم از این طرف شروع کنیم زنجیره نزدیم، میایم ما بین پایه 14 و پای بلند بعدی اینجا یه دونه پایه میزنیم. حالا یک زنجیره میزنیم، میرسیم به پایه بلند و پایه ذرتی از این وسط، یه دونه پایه کوتاه میبافیم. دوباره یک زنجیره، داخل فضای بعدی یه پایه کوتاه، یک زنجیره، یه پایه کوتاه. ببینید از این بافت پایه کوتاه هایی که ما داریم ما بین اینا میزنیم تا انتهای رج باید 9 تا داشته باشیم. من الان رسیدم به انتهای رجم، این یه زنجیره رو هم میزنم و میام به این وسط اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و این هم نهمی. خب برای رج بعد دوباره 3 زنجیره، 1 2 3. پا رو میچرخونیم، میایم دقیق روی پایه ذرتی رج قبل اینجا دوره ذرتی رو تکرار میکنیم. 3 بار نخ میکشیم روی قلاب، 1 2 3. همه نخ ها یکی میشن، یک زنجیره برای اینکه این گل بسته بشه، یک زنجیره هم حد فاصله پایه ذرتی با پایه بلند هست. اینجا ببینید ما از رج قبل که پایه کوتاه بوده، رج قبل ترش پایه بلند زدیم، دوباره باید بیایم روی همین رو پایه بلند بزنیم، یعنی اینجا. خب یه دونه پایه بلند، یک زنجیره، دوباره میایم روی این ذرتی قبلی از این قسمت بافت ذرتی رو تکرار میکنیم، 1 2 3. بعد از اینکه 3 بار نخ رو دور قلاب انداختیم، با نخ اصلی به صورت همزمان یکی میکنیم، یک زنجیره میزنیم که این بسته بشه، یک زنجیره حد فاصله پایه هامون هست، میرسیم به این پایه بلند که دوباره یه دونه بافت پایه بلند ما میزنیم. این قسمت ها رو من میبافم تا اینجا. به این پایه بلند که رسیدم دوباره از اینجا توضیح میدم. خب من آخرین پایه بلند رو بافتم، دوباره این رج پایه ها رو بشمارید. این 3 زنجیره شروع کار رو گفتیم اگر یک پایه بلند در نظر بگیریم، ببینید 1 2 3 4 5 تا پایه بلند داریم، 1 2 3 4 تا پایه ذرتی. این رو یک نشانه برای خودتون قرار بدین که توی هر رج ما باید این پایه ها رو داشته باشیم. خب آخرین پایه بلند رو که بافتین دیگه زنجیره نزنین، میایم میرسین به این 14 تا پایه بلند رج قبل که اینجا ما 2 برابر میکنیم پایه هامون رو، یعنی روی هر پایه رو 2 بار بافت میزنیم. 1 2. دوباره میام روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند کنار هم. این 14 تا رو ما به این صورت میبافیم و مجموع پایه هامون میرسه به 28 تا پایه بلند. خب من 28 تا پایه رو بافتم، حتما پایه ها رو بشمارین که 28 تا پایه بشه. بعد از اینکه این پایه 28 رو بافتیم هیچ زنجیره‌ای نمیزنیم، میایم قرینه این بافت رو دوباره تکرار میکنیم، یعنی اینجا روی پایه بلند این رج از این قسمت یه دونه پایه بلند میزنیم. بعد از اینکه پایه بلند رو زدین حالا زنجیره میخواد،
یک زنجیره رو میزنین، به این بافت ذرتی که رسیدین از این قسمت بالا دوباره این بافت رو تکرار کنید. 1 2 3. پایه ها همه با هم یکی میشن. یک زنجیره برای اینکه این گل بسته بشه، یک زنجیره هم حد فاصله. ببینید این رج تکرار این رج هست، یعنی قرینه این رج هست. ما میایم روی پایه هایی که به همین صورت داریم میبینیم همین بافت رو دوباره تکرار میکنیم. ببینید من تا انتهای رج بافتم. آخرین ذرتی رو که بافتیم باید یه دونه پایه بلند روی این پایه بلند ما بزنیم که بافت تکمیل بشه. خب برای رج بعد 2 تا زنجیره میزنیم. 1 2. کار رو میچرخونیم، میایم داخل اولین فضایی که از اینجا داریم یه دونه بافت پایه کوتاه میزنیم. 1 زنجیره، این ذرتی رها میشه، میایم داخل این فضا یه دونه بافت پایه کوتاه. دوباره 1 زنجیره، داخل این فضا یه دونه بافت پایه کوتاه. ببینید این بافتای پایه کوتاه که به این صورت توی بافت دیده میشن باید 9 بار توی هر رج تکرار بشه و ثابته، هم از این طرف هم از این طرف. خب ما این 9 تا رو میبافیم. پایه نهم ما، این پایه بلند رو در نظر بگیرید، یعنی بعد از این پایه بلند اینجا، قبل از اینکه این پایه بلند های جفتمون شروع بشه، پایه نهم ما از اینجا خورده میشه. خب اینجا رو که تکمیل کردیم، حالا میایم ما بین این پایه بلند ها که از رج قبل همه رو جفت زدیم اینجا پایه بلند میزنیم. هیچ زنجیره هم برای این قسمت کار ما لازم نیست که بزنیم. 28 تا پایه ما از رج قبل داشتیم، اینجا چون داریم ما بینشون بافت میزنیم میشه 27 تا پایه کوتاه. پس این 27 تا رو بزنیم. بعد از اینکه این 27 تا پایه رو ما بافتیم میایم داخل این فضا یه دونه پایه کوتاه میزنیم. حالا شروع میکنیم ما بین پایه کوتاهی که از اینجا میخوایم شروع به بافت کنیم یه دونه زنجیره هم میزنیم تا انتهای رج این قسمت به این صورت بافته میشه. حواستون باشه از این پایه کوتاهایی که ما از اینجا داریم باید 9 تا بشه. خب من به انتهای رج رسیدم. آخری رو نگاه کنید، ما از 3 زنجیره رج قبل این وسط یه دونه بافت میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 تا. این 9 تا از این ور هست، 27 تا هم مربوط به این 28 پایه رج قبل هست. خب برای رج بعد دوباره 3 زنجیره میزنیم. 2 3. یه پشت قلاب میدیم، کار رو میچرخونیم، میایم نگاه کنید ما از رج قبل اینجا ذرتی داشتیم دیگه، از این قسمت بالا این بافت ذرتی رو دوباره تکرار میکنیم. 1 2 3. همه نخ‌ها با هم یکی میشن. 1 زنجیره میزنیم که این گل بسته بشه. 1 زنجیره حد فاصله پایه ها هست. میایم این پایه بعدیمون پایه بلنده، از این قسمت بالا بافت پایه بلند رو دوباره تکرار میکنیم. دوباره 1 زنجیره، بافت ذرتی از این قسمت بالا تکرار میشه. یعنی تکرار رج قبل رو ما میبافیم تا برسیم به این 28 تا پایه‌ای که از رج قبل داشتیم. توی این رج باید افزایش بدیم. خب من الان قسمت از بافت رو تکمیل کردم. مثل رج‌های قبل پایه ها رو بشمارید. این پایه بلند ها باید 5 تا بشه، پایه های ذرتی باید 4 تا بشه. آخرین پایه‌ای که ما از این قسمت میبافیم پایه بلنده. این رو مد نظر داشته باشیم. بعد از پایه بلند ما هیچ زنجیره‌ای نمیزنیم و شروع میکنیم از این قسمت پایه هامون رو باید افزایش بدیم. اینجا افزایش به چه صورته؟ 3 تا پایه رو به صورت تک میبافیم، یعنی روی 3 تا پایه اول روی هر کدوم یه دونه. 1 2 3. پایه بعدی رو جفت میبافیم، یعنی 2 تا کنار هم. این رو باید جفت ببافیم. 1 یکی دیگه هم کنارش 2. دوباره 3 تا تک یه دونه جفت. ما این قسمت رو به این صورت میبافیم تا مجموع پایه ها از اینجایی که شروع کردیم 3 تا پایه تک زدیم، مجموع پایه ها برسه به 35 پایه. ببینید به انتهای رج که میرسین آخرین پایه جفت رو که بافتین بعدش 2 4 5 تا پایه تک باید ببافین که این 28 تا پایه رج قبل به این صورت تکمیل بشه و از شروع کار که ما 3 تا پایه تک زدیم بعد جفت، یعنی از روی اولین پایه تک تا اینجا که بافتیم توی این رج مجموع پایه ها برسه به 35 تا. خب 35می رو که بافتیم
ببینید ما از رج قبل اینجا پای بلند داشتیم، میایم دوباره از روی این پای بلندمون رو تکرار میکنیم. این 35می رو که زدین زنجیره نباید بزنید. میایم روی پای بلند بعدی، یعنی اینجا این بافت پای بلند رو تکرار میکنید. حالا یک زنجیره میزنید، میرسیم به این بافت ذرتی که از این قسمت بالا بافت ذرتی دوباره تکرار میشه. یعنی 3 بار نخ رو میکشیم روی قلاب. حالا همه نخ ها رو با هم یکی میکنیم. یک زنجیره میزنیم که این بسته بشه. یک زنجیره هم حد فاصله پایه ذرتی با پای بلندی هستش که ما از اینجا هم میزنیم. این رج دیگه تکرار رج های قبل هست، چند بار توضیح دادم. اینجا رو تا قسمت پایان ما میبافیم. ببینید به قسمت انتهای بافت رسیدین. این ذرتی رو که بافتین باید یک زنجیره بزنید که ذرتی بسته شه، یک زنجیره حد فاصله ذرتی و پای بلندی هستش که ما باید از این قسمت بزنیم که روی 3 زنجیره رج قبل قرار میگیره. ببینید کنار یک کار باید کاملا صاف در بیاد، در یک راستا باشه. خب برای رج بعد 2 تا زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. داخل اولین فضایی که داریم یه دونه بافت پایه کوتاه، یک زنجیره، یه پایه کوتاه. گفتم این پایه کوتاهای رج ما ثابته و باید 9 تا پایه کوتاه، یعنی از این بافت ما داشته باشیم. این 9 تا رو میبافیم. خب این 9 تا رو ما بافتیم. نهمی رو که بافتین دیگه لازم نیست که زنجیره بزنید. میاین ما بین پایه بلندها بافت پایه کوتاه میزنید. ما رج قبل 35 تا پایه داشتیم که چون داریم ما بینشون بافت میزنیم یه دونه کم میشه 34 تا. پس 34 تا پایه بلند رو از این قسمت میزنیم. یادتون باشه که هیچ زنجیره‌ای هم لازم نیست ما برای اینجا بافت بزنیم. خب 34 تا پایه رو که بافت زدین دوباره باید بیاین این قسمت ها رو بافت بزنید. اول اینجا یه دونه پایه کوتاه بزنید، حالا یک زنجیره بزنید داخل این فضا، یه پایه کوتاه، دوباره یک زنجیره، یه پایه کوتاه که تا انتهای رج ما باید 9 تا از این پایه کوتاه ها داشته باشیم. به انتهای رج که رسیدین 3 زنجیره بزنید، 1 2 3، یه پشت قلاب کار رو بچرخونید. بیاین روی این پایه ذرتی رج قبل از این قسمت بالا دوباره بافت ذرتی رو تکرار کنید، 1 2 و 3. همه نخ‌ها با هم یکی بشن. یک زنجیره برای اینکه این گل بسته بشه. یک زنجیره هم حد فاصله پایه ذرتی با پایه بلندی هستش که از اینجا ما میزنیم. این رج دیگه ثابته، گفتم چند بار هم بافتم براتون. اینجاها رو ما میبافیم تا برسیم به این قسمت که دوباره باید کار رو افزایش بدیم. خب من تا این پای بلند بافتم. نکنید 1 2 3 4 5 تا پای بلند، 4 تا هم بافت ذرتی. آخرین پای بلند رو که بافتیم ما از این رج، یعنی از پای بلند بعدی افزایش دادیم. افزایش به چه صورته؟ 2 تا پایه رو باید تک ببافیم. 1 2 پایه بعدی رو جفت میبافیم. این رج به این صورت بافته میشه 1 2، یعنی 2 تا پایه کنار هم وقتی میگیم جفت. 2 تا تک یه جفت، 2 تا تک یه جفت که مجموع پایه ها از اینجایی که ما افزایش داریم میدیم برسه به 46 پایه. بعد از اینکه این 46 تا پایه رو بافتیم میایم اینجا روی این پایه بلند یه دونه پایه بلند میزنیم. حالا اینجا زنجیره میزنیم و شروع میکنیم روی این ذرتی دوباره یک ذرتی، 1 2 3، کل نخ‌ها با هم یکی میشن. یک زنجیره برای اینکه این بسته بشه، یک زنجیره هم حد فاصل. دوباره میام روی پایه بلند میزنیم تا انتهای رج. به این صورت ما کار رو کامل میکنیم. به انتهای رج که رسیدیم آخری ذرتی رو که بافتیم اینجا باید یه دونه بافت پایه بلند بزنیم. ببینید 1 2 3 4 5 تا پایه بلند، 1 2 3 4 تا پایه ذرتی. خب برای رج بعد 2 زنجیره میزنیم، 1 2، کار رو میچرخونیم. داخل اولین فضایی که داریم یه دونه بافت پایه کوتاه، یک زنجیره. داخل فضای بعدی یه دونه بافت پایه کوتاه. این قسمت ها رو میبافیم تا برسیم به اون 46 تا پایه‌ای که کنار هم داشتیم.
ببینید من تا این قسمت بافتم. تعداد پایه ها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا شده. حالا شروع می‌کنیم ما بین این پایه بلند هایی که داریم ما بینشون رو بافت می‌زنیم. رج قبل 46 تا پایه داشتیم، اینجا باید 45 تا پایه داشته باشیم. چون داریم ما بینشون رو بافت می‌زنیم، پایه کم میشه. این قسمت رو کامل که بافتین، نگاه کنید قرینه این طرف رو ما این طرف بافتیم، دوباره اینجا تکرار می‌کنیم. یعنی 45 تا رو که بافتین، میایین اینجا یه دونه پایه کوتاه میزنین، بعد به این فضا که میخوایم برسیم باید زنجیره بزنید، زنجیره پایه کوتاه، زنجیره پایه کوتاه تا انتهای رج که این رج هم به این صورت کامل میشه. خب این رج تکمیل شد. برای رج بعد دوباره 3 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. این ذرتی رو دوباره از این قسمت بالا به صورت ذرتی میبافیم. 1 2 3 همه نخ‌ها رو با هم یکی میکنیم، یک زنجیره میزنیم. برای بسته شدن گل یک زنجیره هم میزنیم، حد فاصله ذرتی با پایه بلند. این قسمت ها رو ما میبافیم تا برسیم به اولین پایه‌ای که از اینجا داریم و باید کار رو دوباره افزایش بدیم. خب من این پایه ها رو بافتم. ببینید 1 2 3 4 5 تا پایه بلند، 1 2 3 4 تا پایه ذرتی. حالا از پایه بعدی ما باید کار رو افزایش بدیم. میایم روی این پایه رو یه دونه بافت میزنیم. افزایش ما تو این رج به این صورته که ما 3 تا پایه رو تک میبافیم، یک پایه رو جفت میبافیم و مجموع پایه ها باید برسه به 58 پایه. 1 2 3 تا پایه تک، پایه بعدی رو جفت میبافیم. یکی دیگه هم کنارش. خب این قسمت ها رو ما به این صورت میبافیم، یعنی 3 تا تکیه جفت، تا از این قسمت هایی که ما داریم کار رو افزایش بدیم در نهایت 58 پایه بلند داشته باشیم. خب به انتهای رج رسیدم. الان پایه های من تا اینجا شده 58 تا. دوباره میام روی این پایه بلند رو یه دونه پایه بلند میزنم. حالا یک زنجیره میزنم روی این فضای ذرتی رو، از این قسمت بالا دوباره ذرتی میزنم تا انتهای رج. خب به انتهای رج که رسیدیم، نگاه کنید 1 2 3 4 5 تا پایه بلند، 4 تا پایه ذرتی داریم. خب برای رج بعد 2 زنجیره میزنیم، 1 2 کار رو برمیگردونیم. داخل اولین فضا یه پایه کوتاه میبافیم، یک زنجیره، یک پایه کوتاه. تعداد پایه کوتاه‌های ما اینجا باید برسه 9 تا. این قسمت 9 تا رو که بافتیم میرسیم به این فضای 58 تا پایه بلندی که داشتیم. مثل رجای قبل از وسط پایه بلندها بافت میزنیم. ببینید من 9 تا پایه بلند رو از این قسمت ها بافتم که ما بین این 9 تا پایه کوتاه، معذرت میخوام، پایه کوتاهی که میبافیم یک زنجیره حتما میزنیم. بعد از اینکه نهمی رو بافتیم دیگه هیچ زنجیره لازم نیست که بزنیم. میایم داخل این فضا و ما بین این قسمت ها رو بافت پایه کوتاه انجام میدیم، مثل رج های قبل. اینجا رو کامل بافت پایه کوتاه میزنیم. به این طرف بافت که رسیدین، روی این فضاها رو بافت پایه کوتاه انجام میدین و یک زنجیره هم حد فاصله پایه ها هست که مجموعش باید بشه 9 تا پایه کوتاه تا این قسمت. خب تا انتهای رج که بافتین، این پایه کوتاه ها از این قسمت باید 9 تا بشه. دوباره 3 زنجیره میزنیم، 1 2 3 کار رو برمیگردونیم. روی این ذرتی از این قسمت بالا دوباره ذرتی میبافیم. اینجا که دیگه تکراری هست دیگه، این قسمت ها رو میبافیم تا برسیم به اون پایه‌ای که باید افزایش بدیم کار رو. خب من اینجا رو ببافم، اینجاها رو کامل میبافیم تا برسیم به اولین پایه، یعنی از اینجا که باید کار رو دوباره افزایش بدیم. خب من این یک ردیف رو هم بافتم، 1 2 3 4 5 تا، 1 2 3 4 تا پایه ذرتی. از این پایه باید افزایش بدن. حواستون باشه توی تمام رج‌ها وقتی این قسمت ها پایه بلند رو بافتین میخواین کار رو افزایش بدین، هیچ زنجیره دیگه نباید بزنید. مستقیم میاین روی این پایه و شروع به بافت میکنید. حالا توی این رج افزایش به این صورته که ما 5 تا پایه رو تک میبافیم، یه دونه رو جفت میبافیم، مجموع پایه ها میرسه به 67 پایه. 1 2 3 4
5. حالا پایه بعدی رو جفت میبافیم. 1 2. این قسمت ها رو به همین روش ادامه میدیم. 5 تا تک، یه دونه جفت، تا مجموع پایه ها برسه به 67 پایه. خب ببینید من 67 پایه رو بافتم. آخرین پایه جفت رو که بافتین، بعدش 4 تا پایه تک باید ببافین. حالا شروع میکنیم از این قسمت دوباره بافت رو تکرار میکنیم. میایم روی پایه بلند رو یه دونه بافت پایه بلند میزنیم، یک زنجیره میزنیم و از این قسمت ذرتی، از این قسمت بالا دوباره بافت رو تکرار میکنیم تا انتهای رج. خب تا انتهای رج که بافتین، حتما مثل رج‌های قبل این پایه ها رو بشمارید. باید پایه بلند ها 5 تا بشه، پایه های ذرتی 4 تا بشه. به انتهای رج که میرسین 2 زنجیره میزنین، کار رو برگردونین. داخل اولین فضا یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه کوتاه، مثل رج‌های قبل که مجموع پایه کوتاهایی که به این صورت بافته میشن باید بشه 9 تا. بعد از اینکه پایه نهم رو بافتین دیگه لازم نیست که زنجیره بزنین. میایین به وسط پایه بلند هایی که از رج قبل داشتین و کار رو افزایش داده بودین، از قسمت وسط پایه کوتاه میبافین به این صورت تا انتهای رج میبافین. یعنی این قسمت ها رو که افزایش داشتین به این صورت میبافین تا اینجا. به اینجا که رسیدین باید دیگه بین پایه کوتاه ها یه زنجیره بزنید و پایه کوتاه ها هم باید بشه 9 تا. خب تا انتهای رج میبافیم. برای رج بعد دوباره 3 زنجیره میزنیم، 1 2 3. کار رو برمیگردونیم. روی پایه ذرتی دوباره بافت ذرتی رو تکرار میکنیم. 1 2 3 بار نخ دور قلاب میندازیم. حالا همه نخ ها رو به شکل همزمان یکی میکنیم. یک زنجیره میزنیم که این بستشه و یک زنجیره هم حد فاصله پایه هامون هست. این قسمت ها رو مثل رج های قبلی میبافیم تا برسیم به اولین پایه که باید کار رو افزایش بدیم توی این رج. خب من قسمت ها رو بافتم. این آخرین پایه بلند ما هستش که بافتیم و مجموع پایه بلند ها باید بشه 5 تا، ذرتی ها باید بشه 4 تا. اینجا دیگه زنجیره نمیزنیم، میایم روی پایه بلندمون رو میبافیم. 6 تا پایه رو باید تک ببافیم، یعنی روی هر پایه یه دونه، و پایه هفتم رو جفت میبافیم، یعنی 6 تا پایه تک یه دونه جفت. این قسمت به این صورت کامل بافته میشه تا اینجا. خب من تا انتهای رج بافتم. آخرین پایه جفت رو که بافتین بعدش نگاه کنید 2 4 5 تا پایه تک باید ببافین و مجموع پایه ها توی این رج باید برسه به 77 پایه. خب میایم روی این پایه بلند رو یک پایه بلند میبافیم. اینجا لازم نیست که زنجیره بزنید، یعنی آخرین پایه بلند که مربوط به این قسمتی که افزایش میدادین کار رو، بعد از اینکه این رو بافتین زنجیره نزنید. بیاین این پایه بلند رو ببافین، حالا زنجیره بزنید و مابقی بافت رو تا انتها ببافین. یعنی روی بافت ذرتی رو از این بالا بافت ذرتی ببافین، روی پایه بلند رو بافت پایه بلند. فاصله اینها هم یه دونه زنجیره هست. به انتهای رج که رسیدین، آخرین پایه بلند رو که بافتین 2 زنجیره بزنین، کار رو برگردونین. داخل این فضا یه پایه کوتاه ببافین، یک زنجیره، یک پایه کوتاه داخل این فضا. تعداد پایه کوتاه ها باید برسه به 9 تا پایه. بعد از اینکه اینجا رو بافتین، مثل رج های قبل ما بین این پایه ها رو باید بافت بزنید تا انتهای رج به این صورت میبافید. این قسمت رو که بافتین به اینجا که رسیدین، اینجا یک پایه کوتاه یک زنجیره، داخل این فضا یک پایه کوتاه یک زنجیره، داخل این فضا یک پایه کوتاه تا انتهای رج. خب به انتهای رج که رسیدین 3 زنجیره، کار رو برمیگردونیم. روی پایه ذرتی دوباره بافت ذرتی رو تکرار میکنیم. 1 2 3. همه نخ‌ها با هم یکی میشن. یک زنجیره برای اینکه گل بسته بشه و یک زنجیره هم حد فاصله پایه هامون هست. پایه بعدی هم یه دونه بافت پایه بلند هست. این قسمت ها رو میبافیم طوری که 5 تا پایه بلند داشته باشیم، 4 تا پایه ذرتی. بعد از این قسمت دوباره باید کار رو افزایش بدیم. خب ببینید من این قسمت رو بافتم. آخرین پایه بلند رو که بافتیم دیگه برای بافت پایه بلند بعدی لازم به زدن زنجیره نیست. میایم روی این پایه‌ای که باید کار رو افزایش بدیم، از اینجا ما حساب می‌کنیم. 8 تا پایه رو به صورت تک می‌بافیم، یه دونه رو جفت. 8 تا تک یه دونه جفت. این قسمت‌ها به این صورت بافته میشه. به اینجا هم رسیدین، باید پایه بلند رو بزنید، یک زنجیره،
روی بافت ذرتی، دوباره بافت ذرتی، یک زنجیره روی پایه بلند، یعنی اینجا دوباره پایه بلند تا انتهای رنج که این قسمت از بافت هم کامل بشه. ببینید من این قسمت ها رو بافتم. آخرین پایه جفت رو که بافتیم بعدش باید 2 4 6 تا پایه تک ببافین. بعد شروع میکنین روی این یه دونه پایه بلند میبافین، یک زنجیره و مابقی بافت طبق آموزش های قبل. خب به انتهای رنج که رسیدین 2 زنجیره میزنین، کار رو برمیگردونین. داخل این فضا یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه کوتاه. ما این پایه کوتاه هامون باید برسه به 9 تا. خب بعد از اینکه این 9 تا پایه رو بافتین، حالا میاین ما بین پایه بلندهای رج قبل بافت پایه کوتاه میزنید. هیچ زنجیره‌ای هم لازم نیست که زده بشه. این رج هم به این صورت کامل میشه آخرین رج ما که ما کار رو افزایش میدیم. حالا اگر شما بخواید که بافتتون بزرگتر بشه، یعنی یه رج دیگه افزایش داشته باشین، از این قسمت هایی که افزایش میدیم کار رو، شما باید 5 تا پایه رو تکی ببافین، یه دونه رو جفت ببافین. حالا دیگه فکر نکنم که بخواین از این رج بزرگتر بخواین ببافین، ولی اگر احیانا دوست داشته باشین که کیف بزرگی داشته باشین، تا یک رج دیگه میتونین افزایش بدین، 5 تا پایه رو تک ببافین، یه پایه رو جفت ببافین. بعد این رجی که الان داریم میبافیم رو هم تکرار کنید. خب ما این قسمت ها رو کامل میبافیم تا اینجا و باید این قسمت بالای کار رو پایه کوتاه بزنیم که کیفمون تمیز بشه و این قسمت بالای بافت ساده بافی داریم و این رو ما به این صورت میبافیم. خب من رج آخر کار رو هم بافتم. حالا ما از این قسمت بالای کار باید دونه بگیریم و به صورت بافت پایه کوتاه و رفت و برگشت ببافیم. 1 2 نکنید از این قسمت ها 3 4 5 6. خب به همین صورت ما از این قسمت ها پایه میگیریم میبافیم تا اینجا. خب من این قسمت ها رو بافتم، یه دونه هم اینجا میبافم. حالا یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و از این طرف شروع میکنم روی این پایه ها رو بافت پایه کوتاه میزنم. این دو رشته نخ رو بگیرین و به این صورت این بالا رو ببافین. این میشه ساده بافی بالای کیفمون که حالا هر تعداد رجی که دوست داشته باشین میتونین ببافین. به انتهای رج هم رسیدین، به اینجا هم رسیدین. معذرت میخوام. یک زنجیره میزنین، کار رو برمیگردونه و از این طرف شروع به بافت میکنین. الان این پنلی هستش که من کامل کردم. نگاه کنید این رجی هستش که دونه گرفتیم، میشه 1 رج، 2 رج، 3 رج، 4 رج. من 4 رج به صورت رفت و برگشت این قسمت رو بافتم. خب شما از این پنلی که من تا اینجا بهتون آموزش دادم باید 2 نمونه ببافین. بعد که بافتتون کامل شد باید بخار بزنید، اتو بزنید که بافت کاملا باز بشه، یک دست بشه و شروع میکنیم. کناره کیف رو باید ببافیم. بعد آستر رو اندازه بزنیم کناره و یعنی کناره‌ای که میبافیم رو به پشت و جلوی کیفمون وصل کنیم و در نهایت هم بند کیف و آستر رو به کیفمون بدوزیم. برای بافت کناره یا طبله کیفمون ما 12 تا زنجیره میزنیم. زنجیره 12 و 11 رو روش بافت نمیزنیم، از روی زنجیره 10 از اینجا شروع به بافتن میکنیم. بافت این قسمت به صورت بافت پای متوسطه. نخ رو دور قلاب میندازیم، 2 تا زنجیره آخر رها میشه، میایم روی این زنجیره نخ میکشیم میاریم به سمت بالا. حالا سرشت نخی که روی قلاب داریم رو با نخ اصلی یکی میکنیم، دوباره یه پشت قلاب میدیم، میایم روی پایه بعدی. حالا سرشته نخ روی قلاب با نخ اصلی یکی میشه. این میشه بافت پای متوسط. ما تا انتهای رج به این صورت میبافیم و باید 10 تا پای متوسط توی این رج و مابقی رج ها داشته باشیم. خب ببینید من 10 تا پایه رو دارم. اون 2 زنجیره‌ای که برای شروع کار جا انداخته بودیم یک پایه حساب میشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و این هم پایه 10. حالا برای رج برگشت 2 تا زنجیره میزنیم، یه پشت قلاب میدیم، کار رو میچرخونیم، میایم از روی اولین پایه یعنی اینجا این 2 رشته نخ رو میگیریم و به صورت بافت پایه متوسط بافت رو کامل میکنیم. 1 2 3
4 5 6 7 8 9 و پایه دهم روی 2 زنجیره بافته میشه. ببینید به این صورت میشه بافت. دوباره 2 زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، یه پشت قلاب میدیم و دقیق از داخل اولین پایه شروع به بافت میکنیم. این میشه بافت کناره یا تبله کیفمون که حالا اگر دوست داشته باشین کیفتون جادارتر بشه میتونید تا 12 تا پایه هم برای این قسمت در نظر بگیرید. به این صورت. ببینید این کناره کیف هست که به این صورت بافته میشه. حالا این رو ما باید به اندازه‌ای که دور تا دور کارمون رو پوشش بده ببافیم. یعنی بافت رو میذارید به بدنه کیف، وصل میکنید به این صورت تا متوجه بشین که آیا اندازه شده یا نه. برای آستر کشی ما از این طرف این قسمت بالا و قسمت پایین کار باید پارچه یا آستر نسبت به کیف بزرگتر باشه. این رو با کمک صابون خیاطی به این حالت برش میزنیم. به این صورت و 2 تا آستر از این مدل باید ما برش بزنیم و آماده کنیم. ببینید این یک طرف رو هم باید به این صورت علامت بزنیم. بعد این آستر رو برش بزنید. خب بعد از اینکه این 2 تکه رو آماده کردین، این قسمت بالای کار رو باید یک کمی برگردونین به این صورت و این قسمت رو کامل بدوزین. طرف دیگر رو هم به همین صورت. وقتی که این قسمت کامل شد به این حالت روی هم قرار میدین و دور تا دور رو یک خط دوخت میرین و میذارین داخل کیفتون و اندازه کیفتون در میاد. این میشه آستردوزی کیفمون. برای وصل کردن کناره به قسمت پشت و جلوی کیف، بعد از اینکه کناره رو بافتین اتو بزنید، این 2 تا پنل رو هم اتو بزنید و به هم وصل کنید. برای وصل کردن دیگه اینجا نخ رو قطع نکنید. بعد از اینکه کناره کامل شد به اندازه مورد نظر رسیدین، از قسمت پنل یک پایه میگیرین، نخ رو از زیر این رد میکنین و در نهایت از داخل نخ روی قلاب. ببینید شما باید یک پایه از قسمت کناره بگیرید، یک پایه هم از قسمت بدنه و با بافت پایه کوتاه به هم وصل کنید. به این صورت دور تا دور رو به این صورت وصل میکنید. طرف دیگه پنل رو هم به همین صورت. بعد از اینکه این یک قسمت کامل شد، این یک دور کامل شد تا این بالا، طرف دیگه پنل رو هم به اینجا از اینجا شروع میکنین وصل میکنین و در نهایت هم باید بندهای کیف رو بدوزین و آستری که آماده کردین رو به داخل کیف دوخت بزنید. جلوی کیف هم وصل کردم. برای بند من میخوام بند دوشی هم استفاده کنم و یه دونه بند دستی. این بند دوشی که من دارم استفاده میکنم مدبر داره، به خاطر همین یه دونه حلقه آسان باز رو از این قسمت بالای کیف به این صورت وصل کردم. نکنید این قسمت بالای کیف رو جمع کردم، حلقه رو داخلش کار گذاشتم از 2 طرف و این بند دوشی رو به این صورت روی حلقه کار کردم. حالا برای بند دستی، این بند دستی رو ما به این صورت باید روی کیف قرار بدیم. جاش رو باید مشخص کنیم که فاصله نگاه کنید مثلا از این قسمت کناره تا اینجا از 2 طرف به یه اندازه باشه، کم و زیاد نشه، که این رو میتونید با متر اندازه بزنید. مثلا اگه از این قسمت تا اینجا 10 سانت شده، از اون طرف هم باید 10 سانت بشه. بعد فاصله این 2 قسمت هم باید به یک اندازه باشه و دقیق قسمت پشت و جلویی که میخوایم بند رو روش بدوزیم باید بندها در یک راستا باشن. برای دوختن بند حالا میتونید از نخ همرنگ کیفتون کمک بگیرید که خب من دیگه نخم کلا تموم شد، دارم از نخ کتان برای دوختن استفاده میکنم. این قسمت ها رو حالا دوست داشته باشین به حالت ضرب دری یا به این صورت میتونید
به کیفتون بدوزید. این میشه نحوه دوختن بند. حالا برای آسترکشی من آسترم رو دوختم و کامل کردم. یه نکته رو من فراموش کردم بگم که اگر دوست داشته باشین جیب هم روی آسترتون کار کنید، یک مستطیل به طول و عرض دلخواه برش میزنید و روی یک قسمت از این آستر میدوزین. سه طرفش رو میدوزین، قسمت بالا هم باز باشه برای گذاشتن وسایل. بعد گفتم دیگه لبه آستر رو چرخ میکنید و از این قسمت شروع به دوختن میکنید تا این طرف. این میشه آستر کیف ما. حواستون باشه که آستر رو نباید کوچیک برش بزنید، باید از کیفتون بزرگتر باشه، چون این آستری که بزرگتر باشه و کامل میشه نکنید این قسمت ها رو هم پوشش میده. جدا از این قسمت پشت و جلو وقتی بزرگتر برش بخوره این قسمت ها رو هم کامل پوشش میده. بعد بندها رو که دوختین آستر رو داخل کیف قرار میدید و حالا من یه طرف رو هم حلقه کار کردم، ولی اگر حلقه هم کار نکردین نکنید این قسمتی که وسط کار هست دقیق وسط کناره کیف قرار میگیره و میدوزیم. حالا من چون حلقه کار کردم قسمت وسط رو به اینجا میدوزم، بعد مابقی کار رو به قسمت پشت و جلو. خیلی آستر رو سمت بالا نیارین، یک مقدار پایین تر باشه، به این صورت کارتون قشنگ تره. اگر بخواین مگنت کار کنید برای بستن درب کیف میتونید از این مگنت های دوختنی استفاده کنید که به کیف وصل میشه، یک قسمت به اینجا یک قسمت هم به این طرف. این رو با نخ میتونید به کیفتون بدوزید. اگر میخواین از مگنت استفاده کنید آستر پایین تر قرار بگیره، مگنت این قسمت کیف قرار بگیره که کامل درب کیف رو ببنده. ولی اگر بخواین زیپ کار کنید شما آستر رو یک مقدار بالاتر بدوزین، بعد زیپ رو روی کیفتون کار کنید. دوختن زیپ هم کار سختی نیست. سر زیپ رو روی زیپ قرار میدین و از یک طرف روی کیفتون قرار میدین تا این طرف میدوزید، بعد طرف دیگر رو هم از همینجا شروع میکنید، از اینجا شروع میکنید تا اینجا میدوزین و کار کامل میشه. خب این هم از آموزش این کیف زیبامون که جدیدترین مدل کیف با نخ رافیا هست. ازتون ممنونم که تا اینجای آموزش با من همراه بودین و خوشحال میشم که با لایک کردن از این پست حمایت کنید، با دوستانتون پست رو به اشتراک بذارید و کانال رو برای دیدن آموزش‌های بیشتر سابسکرایب کنید. من یک پلیلیست از آموزش‌هایی که با نخ رافیا دادم تهیه کردم براتون میذارم، دوست داشته باشید میتونید اون رو هم نگاه کنید. کلی آموزش با نخ رافیا گذاشتم که مطمئنم برای درآمدزایی عالیه.